حدود ساعت 1 صبح بود که رسیدم تهران. توی فرودگاه ماشین گرفتم تا برم خونه. یه راننده مسن اومد دنبالم که خیلی هم خوش اخلاق بود. نشستم صندلی عقب، آدرسو گفتم و مشغول گوشیم شدم تا برسیم. تقریباً 5 دقیقه که گذشت صدای زمزمه زیر لب راننده توجهمو به خودش جلب کرد. سعی کردم بی خیال باشم و سرم تو کار خودم باشه، ولی خب صدایی غیر صدای باد و زمزمه پیرمرد تو ماشین نبود. منم خواسته و ناخواسته حواسم میرفت به چیزی که داشت زیر لب میگفت. اول فکر کردم داره ذکر میگه. یکم که گذشت دقت کردم دیدم نه، پیرمرد یه جمله رو هی داره زیر لب تکرار میکنه. برام عجیب بود. ازش جمله‌ای که زیر لب میگفت رو پرسیدم و جوابی داد که منو خیلی تو فکر فرو برد. گفت من به اندازه سن شما راننده تاکسی بودم. ماها صبح میایم تا شب تو این دود و دم تهرون و ترافیک و این داستانا. اوایل رادیو گوش میکردم، ولی دیگه الان اعصاب اونم واسم نمونده. حوصله‌ام سر میرفت. عادتم ندارم مصدق اوقات مسافرم بشم. اون اولا وقتی چراغ قرمزو از دور میدیدم شروع میکردم به فرعی رفتن تا پشت چراغ نمونم. ولی به تجربه فهمیدم هیچ راهی بهتر از راه مستقیم نیست. اما خب علافی پشت چراغ موندنم کلی ما راننده ها رو از کار میندازه دیگه. خلاصه سرتو درد نیارم. سعی کردم راه مستقیم رو برم و با چراغا حرف بزنم و بگم سبز میشه. از اون به بعد هم راحت تر مسافرمو میرسونم، هم حوصله‌ام سر نمیره. اصلا خودش شنو بازیه دیگه. وقتی از دور میگم سبز میشه و یه هوا رسیدن میبینی سبز میشه، حس غرور و افتخار داری. گذشت تا اینکه انقدر گفتم و سبز شد که الان همه چراغ قرمزای خیابون به دستور من رنگشون عوض میشه. البته خب همیشه هم اینطوری نیستا، ولی وقتی یه چیزی رو باور داشته باشی و تکرار کنی اتفاق میفته دیگه. نشون به این نشون تا اینجام پشت این چراغ قرمزی نموندی. اینم پلاک 8. برو به سلامت. بهتم زده بود، چون واقعا از مبدأ تا مقصد پشت هیچ چراغ قرمزی نموندیم. اومدم خونه، رفتم تو فکر. نشستم و دیدم چه همه چراغ و 4 راه تو زندگیم دارم که قرمز بودنشون داره اذیتم میکنه. کلی بالا پایین کردم و اسمشو گذاشتم فن راننده تاکسی. هر وقت اسم میکنم چقدر سخته پشت این چراغا موندن، به جای کوچه پس کوچه رفتن و فرار از چراغ شروع میکنم و زیر لب میگم سبز میشه، سبز میشه، سبز میشه. القصه انقدر تکرار کردم تا چراغایی تو زندگیم سبز شدن که سالهاست پشتشون مونده بودم. حالا منم حس میکنم همه چراغ قرمزای زندگیم به دستور من رنگشون رو عوض میکنن. تو هم اگه موندی پشت چراغ قرمز نگران نباش، سبز میشه، سبز میشه، سبز میشه.